دورانم تمام شد، دوران خدمتم برگشتم، باز نشستم یه کارهای کپی کردم، منظره اینه که بفروشم، بیکار بودم، بفروشم اینا و دو سه تا کار همین با مداد کار کرده بودم که اینا رو نگه داشتم و بعد در همین دوران خب پول تو جیبی نداشتم، همش یه پسندازی بود از دوران سربازیم، 300 تومن میدادن، یه چیزی 500 تومنی داشتم که اون موقع میشد با اون 500 تومن بشه آمریکا رفت، چون دوستان من رفتن و مادر من نمیذاشت، خیلی علاقه‌مند بود به من از این لحاظ، من گفت نرو اینجا. من رفتم بانک ملی اونجا استخدام بشم. ببینید همش تصادف. اومدم بیرون تا نتیجه بدن، دوستی بود گفت که یه جای تازه‌ای هست از شرکت نفت بهتره، بیا اونجا امتحان میخواد بده. خودم کجا و اینا؟ گفت شرکت تبانیر هست، تولید برق ایران. گفتیم باشه، مدارش سود رفتیم اونجا و ببینید چقدر همینجام که شانسی، یعنی شانس تصمیم نگرفته جامعه برای من چیم، کجا میخوام برم، استعداد دارم ندارم، بانک کجا، برق کجا. رفتیم اسم نویسی کردیم که ما میخوام بیام، بله امتحان بدیم تو برق. اومدیم امتحان دادیم، بله قبول شدم اونجا. باز منتظر شدم، پول تو جیبم نبود، از پدرم نمیخواستم پول بگیرم. من 1349 که وارد شدم تکنسین تعمیرات پست شدم. بعد تا میرسم مدرسه که گرفتم میشم رئیس اداره، میشم تعمیرات پست و خطوط میشم. شما فکر کنید یه محیط خیلی خشن و خیلی محیط ناهمگونی بود، ولی در این حال من مطالعات هنری هم داشتم. یادم یه ترانسفورماتوری ما میخواستیم اونجا حدودا مثلا 180 درجه اینو بچرخونم، خب یه 50 تونه، چجوری اینو بچرخونیم؟ خیلی مکافات کشید. ساعت 10 که میشد میگفتن خب تی تایم رو بریم چای بخوریم. اون موقع من میرفتم تو اون محیط خیلی بیابونی بود، یه دره بود، همه میرفتم اونجا، منم میرفتم اونجا، کتابو باز میکردم، کتابو میذاشتم زیر پیراهنم. کتاب خوندن یه نوع سیاسی بودن بود. ببینید اصلا این خیلی جالب، میگفتن این سیاسی. کتاب میخونم، چه سرگذشت تولز لوتریج رو میخونم، نمیدونم معنی هنر رو میخونم، مال هربرت رید رو میخونم، این چیزی نداره. یا نامه های ون گوگ اون موقع در اومد و میخونم و من اون فرصت ها داشتم در بین اونها و میخوندم، خیلی دقیق عاشقانه میخوندم این کتاب ها. دنبال این بودم که تحصیلاتمو ببرم بالا. سال 1352 در موقع انستیتوت تکنولوژی بودم، دیپلم بودم، بعد اونجا بحث فوق دیپلم بود. اونجا من کنکور شرکت کردم، قبول شدم و رفتیم اونجا برخوند. ببینید راه دیگه شروع شد که این برم کار کنم، اون بر دوگانگی برای من پیش اومد. بهمن 1353 کنکور شرکت کردم، شبانه فیزیک من قبول شدم. یه چیزم بگم خیلی جالبه، اونم اینه که همیشه نفر آخر میشم یا اول رزرو.
استخدام که می شدم 14 نفر بود، آخرین نفر من بود. بعد خیلی جالب بود این، من دانشگاه اول رزرو بودم و گفتم قبول میشم. خیلی بعد از مدت ها و کار کردن و اینا و خیلی برای من فیزیکم خیلی زیبا بود که علوم میخونم اصلا فیزیک برای من خیلی اینجور جذابیت داشت. و صبح رفتم که مدارکم بدم، گفتن هنوز جواب نیست. یه نفر گفتم رزرو اولم، تا ظهر خبری نشد، یه نفر نیومده بود. من اون روز خیلی ساعت‌ها زمان‌ها برای من گذشت. گفت برو بعد از ظهر بیا. یه کسی بود. خیلی ها اسم نویسی کردن اینا. بعد از ظهر من اومدم. خیلی اوضاعم خراب بود. گفتم چجوری میشه یه نفر؟ من سرنوشتم، حالا سرنوشتی میدونستم که واقعا تغییر پیدا میکرد برای من. بعد از ظهر چه رسیدم دیدم در رو باز کرد، گفت بیا. چه دنیا را دادم به من. بعد از این مدت‌ها، بعد این تلاش‌ها، بعد از این کار کردن‌ها، سربازی رفتن و من تو دانشگاه گفتم برو ماینه. اونجا گفت گوشت رو باعث بشوری. تا حالا هم نشستم. گفتم گل میدم، برم دانشگاه میشورم. گفت نه، گفت به من گل میده. گفتم آره. من فیزیک خوندم. فیزیک رو سال همون 53 بهمن 53 شروع کردیم به دانشگاه رفتم. سال 54 که میدونی همون دانشگاه شلوغ شد. یه روز من اومدم دیدم آره دانشگاه اعتصاب است. دیدم کسی نمیره. وایس دادن، ولی همین بحث همین جامعه شناسی امتحان اون بود. خب من دیدم یه عده میلرزن. دانشگاه روز اعتصاب شده، شبم که ما میریم امتحان بدیم. خب من فکر اونایی بودم که میلرزیدم. اومدم اونجا گفتم ببینید کسی اجبار نیست به که امتحان نره، همه میتونم برن. کسی هم که نمیخواد بره. من گفتم ما میریم بیرون. یادمه من جلو میرم. ما اومدیم سر چهارراه که رسیدیم، خب وایس دادم که ببینم چیه. گفتم آره یه 10 نفری مونده. بقیه برگشتن و من تو اون جامعه شناسی 0 گرفتم.